با عرض سلام و احترام بر بیننده‌های شبکه تلویزیونی ورزش به مؤسسه دولتی نوروزگاه شهر دوشنبه خوش آمدید. اینجا مسابقه کشاد ورزشی اوید به پایگاه اسب دوانی بخشیده به تجلیل روزی پایتخت برگزار می‌گردد یا پایگاه اسب دوانی بخشیده به روزی پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه. امروز فضای نوروزگاه شهر دوشنبه فضای ادانه دارد. امروز مخلصان و ساکنان سرفراز و آسایشته شهر دوشنبه برای از نزدیک تماشا کردن این مسابقات یا این پایگاه اسب دوانی آمدند و پس از چند لحظه دیگر پایگاه یکم اسب‌های 4 ساله ذات تاجیکی برگزار می‌گردد و در کنار یا شفت این مؤسسه یا با اصطلاح کلاسیکان یعنی اسپرس یعنی اسب آماده سبقت کردن هستند. در پایگاه یکم 7 اسب نامنویس شده است که برای شما نیز در عین برآمدن تا یعنی سرگاه پایگاه یا تکاغاز به اصطلاح همون استارت ماشین رفتن آنها برای شما نیز آنها را معرفی خواهم کرد. اسبانی هستند که واقعا بعضی آنها در مرحله های گذشته رقابت ها از خود یک هنر و استعداد فوق العاده و چابکانه نشان داده بودند و امروز ببینیم که درخشندگی در پایگاه یکم اسب‌های 4 ساله ذات تاجیکی نصیب کی می‌گردد. یادآور میشم دوستان که تحت رقم یکم بامداد اسب تروق سال تولدش 2015 از ایرج گلوف از شهر دوشنبه است که او را امروز اداره خواهد کرد فردوس سلاموف آن ژاکی و به اصطلاح چابک سوار ماهر تاجیک و خود مربی اسب هم فردوس سلاموف هست که بالای او قرار دارد و تحت رقم دوم گندیکاپ است. تروق سال تولدش 2011 از خواجگی دهقانی میری ناحیه خوالنگ روی تصویر گرافیکی نیز آنها درج گردیده بودند. تحت رقم ششم این زوزده است که در مرحله گذشته رقابت ها با نشانداد 1 دقیقه 59 ثانیه در پایگاهی که بخشیده به ایدی بین المللی نوروز برای دریافت جام پایتخت شده بود موقع یکم را اشغال کرده بود. زوزده نیز روی تصویر نزدیک بار دیگر روی اکران های ما و شماست. تحت رقم سیوم یادآور میشم که سربند جیران سال تولدش 2014 از سمیه الهام جان از ناحیه همدانی است. چابک سوار عظمت جمعیف و مربیش اسلم همراه قلوف تحت رقم چهارم پایگاه قبول گردید. اکنون مسافه 2000 متر که مقرر شده است. زوزده برای نخستین بار در میان این اسبانی که مسافه 2000 متر را میپیمایند هنرنمایی خواهد کرد. در همان لحظه اول بامداد است که از سمت دیگر ببینید چگونه چابکانه و ماهرانه مسافه خود یا فاصله نسبت به خود و دیگر حریفان را خیلی زیاد میکند. یادآور میشم که گورگان تحت رقم 4 است از خواجگی دهقانی میر ناحیه خوالنگ. تحت رقم 5 دربار از خواجگی دهقانی میر ناحیه خوالنگ. تحت رقم 6 برای شما معرفی کردم در تصویر نزدیک زوزده هست از خواجگی دهقانی بگیجانی شهرک راغون است. بگیجان زاده رحمتشو او رو معرفی میکند و یادآور میشم که یعنی مربی اسب یعنی راحتشو بگیجان زاده هست و یادآور میشم که محمدشو اسرائیل زاده مربی اسب به شمار می رود و تحت رقم 7 رخش است. رخش سال تولدش 2010 است از سیفالدین غفوروف از باختر پیشنهاد شده است ولی همان درخشندگی نصیب بامداد است. مسافه خود و اونه که او را تعقیب میکند خیلی دور کرده است. به نظر می رسد که ببینید حدود 80 متر تخمینا 100 متر تخمین یعنی میگویم این بامداد یعنی رقیبان خود را پشت سر گذاشته و اکنون با یک درخشندگی ماهرانه و ببینید چگونه یک چابک سواری استاکارانه از سوی خود فردوس سلاموف که واقعا از زمره ژاکی های نامدار است در تاجیکستان و دو اسب دیگر یادآور میشم که یکی دربار و دیگر گندیکاپ هستند و زوزده برای اشغال کردن موقع 4 این بار کوشش دارد و همین طریق دربار
با تحت اداره فردوس سلاموف نخستین شده مسافه 2000 متر را پیمود و دویمین شده تحت رقم دویم گاندی کپ از خواجگی دهقانی میری ناحیه خوالینگ بود که مسافه را عبور کرد. زینه سیوم نصیب اسب با لقب دربار گردید که او را انوشیروان ستاروف اداره میکرد. زوزده باشد چهارمین شده به مره رسید و همین طریق یادآور میشم که نتیجه نشان داده این اسب ها یعنی با کدام نشان داد مسافه 2000 متر را پیمودند. بامداد است روی تصویرهای ما و شما در یک تصویر گرافیکی که فردوس سلاموف او را اداره میکرد. واقعا ماهرانه و با یک فرقیت خیلی کلان نسبت به دیگر اسبایی که در پایگاه یکمی اسبای 4 ساله ذاتی تاجیکی نامنویس شده بودند. نخستین شده مسافه را عبور کرد و بامداد فعلا یادآور خواهم شد که در مرحله گذشته اشتراک کرد. بله، در مرحله گذشته نیز اشتراک کرده بود بامداد در مسابقات که بهر به دست آوردن یعنی جام پایتخت یا برای دریافت جام پایتخت که بخشیده به عید بین المللی نوروز 2019 هم شده بود. بامداد با نشانداد 1 دقیقه و 49 ثانیه مسافه را نخستین شده عبور کرده بود و دربار نیز در مرحله گذشته زینه سیوم را اشغال کرده بود دوستان و این بار نیز زینه سیوم نصیبش گردید. و فعلا توفه های تأسیس نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به غالیبان تقدیم کرده می شود و یادآور می شویم که واقعا طی سالهای اخیر برای رشد و رونق این نوع ورزشی سنتی ملی تاجیکان یعنی از سوی شهرداری دوشنبه توجه ویژه ظاهر می گردد و از سوی فدراسیای پایگاه و بوسکشی جمهوری تاجیکستان است واقعا برای رشد و توسعه این نوع زیبای ورزش که توفیل یک جانور دوست داشتنی برگزار کرده می شود واقعا جهد و تلاش و یک توجه مخصوص ظاهر می گردد. در این پایگاه اکنون نتیجه که نشان دادن اسبان برای شما یادآور خواهم شد. بامداد با نتیجه 2 دقیقه و 14 ثانیه نخستین شده مسافه را پیمود و با گرفتن زینه یکم شرف یاب گردید. زینه دوم را باشد گاندی کپ از خواجگی دهقانی میری ناحیه خوالینگ سرفراز گردید با نتیجه 2 دقیقه و 17 ثانیه. زینه سوم را باشد دربار با نتیجه 2 دقیقه و 22 ثانیه از خواجگی دهقانی میری ناحیه خوالینگ توانست که اشغال کند و یادآور میشیم که توفه های تأسیس نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه را معاون رئیس شهر دوشنبه رحیم زاده طالب کریم به غالیبان تقدیم کردند. پس از چند لحظه پایگاه دویم که اسب‌های ذاتی انگلیسی در آن هنرنمایی میکنند منظوری ما و شما خواهد گشت. بار دیگر نوارهای تدریجی یا سوس کرده شده را خواهیم دید. این همان دربار که در بامداد که از همان لحظه های اول یعنی پیش صف بود تا آخر نگذاشت که کسی از حریفان یا آنهایی که او را تعقیب میکنند توانند که او را یعنی گذرند. همین طریق بامداد مراتب دوم پیاپی در سال 2019 هم برنده موقع یکم گردید و سربند که در مرحله گذشته زینه دوم را اشغال کرده بود این بار نتوانست که با گرفتن موقع مشرف بگردد. پایگاه دومی اسب‌های ذاتی انگلیسی دوستان و اینجا مخلصان و تشویقگرانی که از نزدیک تماشا کرده ایستادند پایگاه اسبدوانی را بخشیده به روزی پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه، شهر امید، شهر آرزوها،
شهر صلح و صفا. و یادآور میشیم که پایگاه دومی اسب‌های ذات انگلیسی دوستان پس از چند لحظه برگزار میگردد. دوگلاس لایت، والتا، ریکارد، اینچنین شومنی بار در پایگاه دوم رقابت خواهند کرد. ولی قبلتر از آن فضای ایدانه که مؤسسه دولتی نوروزگاه شهر دوشنبه به بر کرده است روی تصویرهای ما با پرتو افشان شدن پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان ظاهر می گردد و اسبانی که در شفت نوروزگاه در قسمت تمرینگاه یا قرارگاه ویژه اسبان 4 اسبی که نام نویس شده‌اند آماده سبقت می گردند و مسافه 1600 متر است نسبت به یعنی مرحله گذشته رقابت ها 400 متر کوتاه‌تر، چون که در اینجا فقط پایگاه دومی اسب‌های ذات انگلیسی است و سن و سال اسبان نیز گوناگون است. روی تصویرهای ما 4 اسبی که قبلا نیز برای شما یادآور شده بودم هست و تخلص یا لقب اسبان را نیز برای شما خواهم گفت. روی تصویری گرافیکی درج گردیده است، هرچند 5 اسب نام‌نویس شده است ولی بنابر سبب‌های تکنیکی یا سبب‌های نامعلوم گریزاند از خورشید میرزایف از شهر دوشنبه که پیشنهاد شده بود اشتراک نکرد. و یادآور میشیم که دوگلاس لایت اسبی تروق سال تولدش 2016 از محمدی حکیموف از ناحیه فرخار عظمت جمعیف او را راه بلدی و اداره خواهد کرد. اینجا تحت رقم دوم والتا اسبی تروق سال تولدش 2015 از محمد میرزا علیف از شهر دوشنبه عزیز مرادوف او را اداره خواهد کرد یا چوبک سوار است. تحت رقم 4 ریکارد اسبی تروق اون از سال تولدش 2015 است. ملک و فخردین صاحب اسب از شهر دوشنبه و فردوس سلاموف او را اداره خواهد کرد. تحت رقم 5 شومنی بار از خورشید مشربوف از ناحیه رودکی سیدعلی قادیروف چوبک سوار هست در اینجا و یادآور میشیم که سیدعلی قادیروف نیز از زمره چوبک سواران ماهر است و خورشید مشربوف خود مربی اسب خواهد بود. و پس از چند لحظه دیگر اسب ها یعنی در این استارت ماشین که قرار میگیرن به اصطلاح یا همون سرگاه پایگاه با پایگاه دومی اسب‌های ذات انگلیسی یعنی شروع خواهند کرد و از زمره چابکتر و ماهرترین اسبانی که در روی دنیا هستند و گران ارزشترین اسبانی که در سراسر دنیا شناخته شده است این اسب‌های ذات انگلیسی هست که فعلا 4 تای آن روی تصویرهای ما و شما نیز هنرنمایی خواهد کرد و خواهیم دید کدامین چابکتر و ماهرتر است. پایگاه قبول گردید دوستان. مسافه 1600 متر 4 اسب و فردوس سلاموف این بار نیز ماهرانه در همان لحظه اول که بالای والتا قرار دارد ببینید که چگونه خوب اداره کرده ایستاده است. ولی دوگلاس لایت نیز اینجا فاوریت دانسته میشد و نوابسته از این فاوریت های دیگر نیز طبق گفته کارشناسان اینجا هستند. ریکارد اینچنین شومنی بار و میبینیم همانطور که به نظر میرسد والتا که تحت رقم 2 قرار دارد اینجا ماهرانه و چابکانه مسافه معین شده را میپیماید و اینجا یک رقابت تا جای نزدیک به نظر میرسد. تحت رقم 4 ریکارد از فخردین ملیکوف از شهر دوشنبه یگانه اسبی که اینجا والتا را تعقیب کرد و همکنون موفق شد برای گذشتن او. همین طریق فردوس سلاموف آن ژاکه معروف و شناخته ما که از زمان واقعا باز هم موقع و گسترش یافتن این نوع ورزش در میان ژاکه ها مهارت و استعداد فوق العاده نشان میدهد. امروز نیز اثبات کرد
که هنر و استعداد او نیز در تناسب غالبیت اسبان نقشی مؤثر میگذارد و والتا اکنون دیگر مسافه 1600 متر را نیز اینجا میپیماید و با دیگر حریفانش امکان نخواهد داد که او را تعقیب کنند. همین طریق والتا از محمد میرزایف نخستین شده مسافه 1600 متر را پیمود. زینه دویم را باشد اسب نه یکم ریکارد دوستان معذرت فخردین ملیکوف اون اسبی که پرورش کرده بود ریکارد نخستین شده مسافه رو پیمود و نتیجه نشان داده او 1 دقیقه و 46 ثانیه و در صورت مجلس فردوس سلاموف در 2 اسب نامنویس شده است، ولی متاسفانه این یک اشتباهی تکنیکی شاید باشد و تحت رقم 4 این ریکارد هست که نخستین شده مسافه را پیمود. والتا دویم بود که فقط ریکارد بود که او را تعقیب میکرد. همین طریق فردوس سلاموف آن ژاکی ماهر و شناخته تاجیک توانست که ریکارد را به موفقیت نوبتی نایل گرداند. یادآور میشیم که ریکارد در مرحله گذشته رقابت‌های اسب‌دوانی که بخشیده به عید بین‌المللی نوروز برای دریافت جام پایتخت برگزار گردیده بود در نتیجه 1 دقیقه و 49 ثانیه مسافه 1600 متر را پیموده بود و این بار نتیجه نشان داده ریکورد 1 دقیقه و 46 ثانیه هست دوستان. یعنی ببینید امروز 3 ثانیه خوبتر نسبت به مسابقات پیشتر نتیجه رو نشان داده است ریکورد و به همین ترتیب یعنی قدم به قدم او رو به رشد دارد و رو به نتیجه های بهتر نشان دادن دارد. یادآور میشیم که زینه دویم نصیب اسب با لقب والتا گردید که او را عزیز مرادوف یعنی تربیه کرده است و مربیش فردوس سلاموف است و آن اسبی که زینه سیوم را اشغال کرد شومنی بار از خورشید مشربوف از ناحیه رودکی بود که او را سید علی قادیروف راهبری میکرد یا اداره میکرد در اینجا. و اکنون توفه های تاسیس نمودن مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به غالیبان پایگاه دومی از پای ذات انگلیسی تقدیم کرده می شود. یادآور میشیم که توفه ها را معاون وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان نصرت الله موسایف به غالیبان تقدیم میکند. مدال و افتخارنامه و توفه های مالی یا پولی به غالیبان از سوی شهرداری دوشنبه یا از سوی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به غالیبان تقدیم کرده می شود. و خاطر رسان می شوم که در پایگاه یکم که برگزار گردیده بود یعنی در آن جام پایتخت نیز گذاشته شده بود، یعنی توانستند که یعنی چابک سواران برای به دست آوردن جام پایتخت رقابت کنند و در آن جام پایتخت نصیب فردوس سلاموف گردید که بامداد را اداره میکرد. همین طریق دوستان پایگاه دوم نیز به انجام رسید. نوارهای تدریجی یا سوز کرده شده را میبینیم. در لحظه های اول یک آغاز بسیار خوب داشت خود ریکورد و بعداً درخشندگی نشان داد از خود والتا. ببینید ولی در قسمت میانه مسافه این ریکورد بود که تعقیب کرد، سرعتش رو افزود و با این وسیله توانست که مسافه معین شده رو در مدت 1 دقیقه و 46 ثانیه پیماید. در مدت 1 دقیقه و 47 ثانیه و 7 ثانیه والتا زینه دویم رو گرفت. زینه سیوم نصیب شومنی بار با نشانداد 1 دقیقه و 48 و از دست 3 ثانیه گردید. پس از چند لحظه پایگاه سیومی از پای ذات‌های آمیخته منظور ما و شما خواهد گشت. و دوستان عزیز در پایگاه سیومی اسب‌های
зотҳои омехта ҳамагӣ 7 асп номнавис шудааст ва бинобар сабабҳои номаълум яке аз аспон иштирок карда натавонист ки таҳти рақами 4 буд ва 6 асп ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. таҳти рақами 4 нест, ҳамон тавр ки дар намолавҳа низ дард шудааст. мусобиқаи аспдавонӣ ё пойгаи аспдавонӣ бахшида ба рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе пас аз чанд лаҳза пойгаи сеюми аспҳои зотҳои омехтаро шурӯъ хоҳад кард ва ёдовар мешавам ки дар ин ҷо 6 асп номнавис шудааст ва якояк ин аспҳоро низ барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. зотҳои омехта гуфтем. ва ёдовар мешавем ки таҳти рақами 1 Лубненка сиёҳ аст. соли таваллудаш 2013 аз Акбар Қурбонов. таҳти рақами 2 Тархун соли таваллудаш 2011 аз Амри Яздон мебошад. таҳти рақами 3 Гамбит он низ аспи сиёҳ аз муассисаи давлатии Наврӯзгоҳ пешниҳод шудааст. таҳти рақами 5 Рахш соли таваллудаш 2013 аз Умед Назаров аз шаҳри Душанбе пешниҳод шудааст. таҳти рақами 6 Шамол аз Абдухалил Ҷалилов пешниҳод шудааст. пойга низ қабул гардид. таҳти рақами 7 Вахш аст аз Акбар Қурбонов аз ноҳияи Рӯдакӣ ва дар қисмати аввали рақобат яке аз аспон аз масири рақобат берун шуд. акнун рақобати 5 аспро тамошо хоҳем кард. дӯстон бубинед, баъзе аз аспон бинобар сабаби саркашӣ наметавонанд ки то ба охир биёянд. ҳамин тариқ бо дурахшандагӣ ва як истеъдоди фавқулода бубинед ки аз таҳти рақами 3 ин Гамбит аз муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе ки пешниҳод шудааст, ӯро Ориф Зайниддинов идора мекунад ё чобуксавор аст ва масофаи муайяншуда 1200 метр аст. бубинед чӣ гуна лабханд дорад худи чобуксавор ва моҳирона масофаро мепаймояд. бубинед чӣ гуна суръати баланд дорад ин аспе ки воқеан дар масофаи 1200 метр аз худ як дурахшандагӣ нишон медиҳад ва аз наворҳои тадриҷиву наздик низ бори дигар мебинем ки ин воқеан навъи зебои варзиш бо ин ҷонвари афсонавиву дӯстдоштанӣ ва ин аст он ҷаззобияту он воқеан боиси диданӣ шудани ин навъи варзиш. ҳамин тариқ аст бо лақаби Гамбит нахустин шуда масофаи муайян шуда 1200 метрро паймуд. ҳамин аспи сиёҳ ки рӯи тасвири наздик дар мониторҳои мову шумост аст таҳти рақами 5 бо лақаби Рахш ки аз Умед Назаров аст. он низ аспи сиёҳ ва бори дигар Гамбитро мебинем. Гамбит дар рақобатҳои қаблӣ низ иштирок карда буд, вале он ҷо натиҷае аз худ нишон надод ва ин аспе ки саркашӣ карду бо вуҷуди оне ки чобуксавор аз болояш афтид, яъне то охири марра расид, яъне бидуни чобуксавор марраро убур кард. баъзе аз аспоне ҳастанд ки бинобар сабаби саркашӣ воқеан агар чӣ чобуксавори моҳире ҳам набошад воқеан наметавонад ки ӯро идора кунад. ҳамин гуна имрӯз як асп низ ҳамин як хислатро нишон дод. ва таҳти рақами 6 Шамол бо натиҷаи 1 дақиқаю 32,4 сония масофаи 1200 метрро сеюмин шуда паймуд ва зинаи 3-ро гирифт. ва бори дигар ҳамон аспе ки воқеан саркашӣ карда буду, яъне худи жаке аз болояш афтид, то хати поёнӣ ҳам омада расид.
تحت رقم پنجم رخش است. روی تاثیرهای ما و شما از امید نظروف از شهر دوشنبه عظمت جمعیف او رو اداره میکرد. تحت رقم سیوم این همان گامبیتی که او رو عارف زین‌الدینوف اداره میکرد در اینجا و نخستین شده در مدت 1 دقیقه و 23 و 7 ثانیه مسافه معین شده رو پیمود و به غالبان توفه ها رو نظرزاده ریزا معاون یکم رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تقدیم میکند. یادآور میشیم که نتیجه نشان داده رخش که دویمین شده مسافه رو پیمود 1 دقیقه و 34 و 4 ثانیه رو تشکیل میدهد. نتیجه نشان داده شمال 1 دقیقه و 32 و 4 ثانیه. نتیجه نشان داده گامبیت باشد 1 دقیقه و 23 و 7 ثانیه رو تشکیل میدهد. همین طریق پایگاه سیوم اسب‌های زادهای آمیخته در اینجا هم زادهای تاجیکی، انگلیسی و اخالتکینی نیز نامنویس شده بودند که درخشندگی نصیب اسب با لقب گامبیت گردید و رخش اینچنین شمال. 3 اسبی که واقعا اینجا توانستند با یک مهارت والای یعنی چابک سواری همان اسبانی که همون ببینید بار دیگر از نوارهای سوز کرده شده میبینیم که بعضی از اسبان بنابر سبب سرکشی یعنی ببینید چگونه در نصف مسافه یعنی از خود یک خصلتی چندان خوب نشان نمیدهند. همین طریق نوارهای تدریجی رو از پایگاه سیوم اسب‌های زادهای آمیخته تماشا کردیم. اینجا زادهای اخالتکینی، تاجیکی و انگلیسی نامنویس شده بودند که نتیجه آن گردید که گامبیت مسافه معین شده را نخستین شده در مدت 1 دقیقه و 23 و 7 ثانیه پیماید. پس از چند لحظه پایگاه چهارم و پایگاه آخرین در این روزی مسابقات یا پایگاه اسب‌دوانی که بخشیده بر روز پایتخت جمهوری تاجیکستان برگزار گردیده ایستاده است. 4 مرحله اسب‌دوانی یا پایگاه اسبان مقرر شده است. پایگاه چهارم پس از چند لحظه برگزار می‌گردد و نمای عمومی مؤسسه دولتی نوروزگاه بار دیگر همانطور که می‌بینیم واقعا طرفداران و دوستداران این نوع زیبای ورزش چابک سواری یا اسب‌دوانی در تاجیکستان نیز خیلی زیاد هستند، چون که این نوع ورزش واقعا از قدیم الایام با ملت تاجیک یک پیوندی خیلی عمیق داشت و امروزها در ردیف تیار نمودن ذاتی بهتر شده اسب‌ها به مسابقه های گوناگون ورزشی همچنین این جانور زیبا و قوی روح برای استفاده در ساختارهای نظامی برای حمایت مرز و بوم کشور در رفت و کوههای ماشین ناگذر وسیع استفاده می شود. یعنی اسب‌ها از جهت ذات و نمود و رنگی که دارند خیلی گوناگون بوده، هر یکی را موافق به مکان پرورش یافته و رنگی داشتهشان نام میبرند و همانطور که گفتیم از قدیم الایام در حدود وطن تاریخی ما به اسب‌های سفید، سمن، تروق، سیاه مشکین، ابلق یا همان الا، گورنگ، زرد بلند، ارجل، اسب پایش سفید، قزل، گل بادام شوق و رغبت زیاد داشتند. و اسب‌هایی که در پایگاه چهارم نامنویس شدند دوستان یادآور میشیم که 9 اسب نامنویس شده است. برای شما یادآور میشم تحت رقم یکم اختر است از کیان از شهر دوشنبه، تحت رقم دوم رزگرام از شهزاد گلوف از شهر دوشنبه، تحت رقم سیوم برتنگ از خواجگی دهخانی میر ناحیه خوالینگ، تحت رقم چهارم تایگر از محمدی حکیموف از ناحیه فرخار، تحت رقم پنجم گلگن، تحت رقم ششم گلافشان، تحت رقم هفتم سپارتاک هر سه از خواجگی دهخانی میر ناحیه خوالینگ،
و اینچنین یک اسب دیگر نیز از خواجگی دهقانی میری ناحیه خوالینگ پیشنهاد شده است با لقب سیستان که تحت رقم 8 هنرنمایی خواهد کرد و تحت رقم 9 پگرام از قدرت الله صالحов از ناحیه فیض‌آباد. پایگاه قبول گردید. این هم پایگاه آخری که از پای 2 ساله ذاتی تاجیکی هنرنمایی میکند. مسافه 1200 متر و ببینیم کدامین نخستین شده مسافه معین شده رو میپیمایند. در اینجا اسب با لقب گلگون، تایگر، اختر، رزگرام مدعیان یا همان فاوریت های اساسی برای به دست آوردن موقع یکم باشند. سپارتاک اینچنین پگرام نیز از ناحیه فیض‌آباد نیز از زمره اسبانی که در مرحله های گذشته رقابت ها نیز چندان نتیجه خوب نشان ندادند، ولی این بار این همانطور که به نظر می رسد این رزگرام هست از شهزاد گلوف از شهر دوشنبه که او را منوچهر شراف‌الدینوف اداره کرده ایستاده است. ببینید که گردش آخر را نیز ماهرانه، این هم گردش آخر است. ببینید چگونه چابکانه و ماهرانه اون چابک سواره که اسب را اداره کرده ایستاده است عزیز منوچهر شراف‌الدینوف و همین طریق این قسمت آخر هست، یعنی حدود 100 متر تا رسیدن به خط انجام یا تک انجام. همین طریق اسب با لقب رزگرام نخستین شده مسافه را پیمود. دومین شده گلگون از خواجگی دهقانی میری ناحیه خوالینگ مسافه 1200 متر را طی کرد. زینه سیوم نصیب تایگر گردید که از ناحیه فرخار پیشنهاد شده بود از محمدی حکیموف. رزگرام اونه که روی تصویرهای ما و شماست. فعلا خواهیم دید در مرحله گذشته رقابت ها اشتراک کرده بود ولی زینه سیوم را اشغال کرد. ببینید قدم به قدم نتیجه اسپان خوب می شود و شاید در پرورش و تربیه آنها نیز یعنی مربیان و آن کارشناسانی که سهم دارند روش و یا همان نازکی هایی که موجودند خوبتر کردند، چون که رزگرام در مرحله گذشته رقابت ها زینه سیوم را اشغال کرده بود و زینه دوم نصیب گلگون گردیده بود. گلگونه که این بار زینه دوم را اشغال کرد، یعنی موقعش را عوض کرد. گلگونه که قبلا زینه دوم را گرفته بود امروز نیز یعنی در موقع دوم قرار گرفت. در مرحله گذشته یعنی ردانه اسب مودیان که از خواجگی دهقانی دشمندی ناحیه فیض‌آباد پیشنهاد شده بود در همین مسافت در نتیجه 1 دقیقه و 11 ثانیه مسافه را پیموده بود و اونه که بار اول اشتراک کرده بود زینه یکم را اشغال کرد و این بار که اشتراک نکرد ردانه یعنی غالبیت نصیب رزگرام گردید. رزگرامی که در مرحله گذشته زینه سیوم را اشغال کرده بود تحت رقم 4 است. رزگرام بار دیگر روی تصویرهای ما و شماست و یادآور میشیم که پس از چند لحظه نیز مراسم برگزاری جایزه ها صورت میگیرد و بار دیگر یادآور میشوم دوستان عزیز و ارجمند که رزگرام این بار با نتیجه و نشانداد 1 دقیقه و 22 ثانیه 1200 متر را پیمود و زینه یکم افتخاری را نصیب گردید، البته با چابک سواری منوچهر شراف‌الدینوف. زینه دوم تحت اداره خورشید ستاروف نصیب اسب با لقب گلگون گردید، اونه که از خواجگی دهقانی میری ناحیه خوالینگ پیشنهاد شده بود. زینه سیوم را باشد با نشانداد 1 دقیقه و 29 ثانیه
бо чобуксавори Азамат Ҷумаев аспи Маҳмадӣ Ҳакимов бо лақаби Тайгер насиб шуд. ҳамин тариқ раиси ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе Самии Шариф Ҳомид ба ғолибон тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо тақдим мекунад. Дӯстони азиз, ва бо умеди боз ҳам яъне сарсабзиву гулгулшукуфоии шаҳри азизу маҳбубамон, шаҳри сулҳу сафо Душанбеи азиз. дӯстони азиз, ин ҷо гузориши мо ба анҷом мерасад ва бо анҷом расидани ин гузориш барои шумо оғози хушеро таманно мекунам. ин қуввозмоиҳоро бо шумо банда Каримхони Талабшо тамошо кардам. то марҳилаҳои баъдии рақобатҳо рӯзу рӯзгор бар ҳамаи шумо хуш.